خداونده که در دل نور ایمان آفرید، در شب تاریک بینگر ماهی تابان آفرید. تیغ را بر حلق اسماعیل پیغمبر نهاد، بعد از آن بر مؤمنانش عید قربان آفرید. شما و اهل پیوندانتان را با فرارسی عید سید قربان تبریک و تهنیت گفته، از درگاه خداوند یکتا مغفرت گناهان، هدایت و استواری در دین، سعادتمندی دنیا و آخرت را تمنا دارم. سربلندی و خانه آبادی نصیب آن بنده ای که این روز خوش را تمنا داشت و پیشواز و جشن گرفته ایستاده است. خدا آن ملت را یار بادا که حفظ و دین و آیین کار بادا. مبارک عید قربان بر کسی با که صاحب مذهب و دیندار بادا. از جگر تاجیکستان به تمام یار و دوستان عید سید قربان مبارک. السلام عليكم. والعيد شرف بالحب الله يحيي، متنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.